سلام، من محمد رضام و تو این سری ویدیوها میخوام درباره فلسفه سیاسی صحبت کنم. سعی من اینه که مفاهیم فلسفه سیاسی رو خیلی ساده توضیح بدم تا برای همه قابل استفاده باشه. ولی در عین حال کم هم نمیگذارم و تقریبا درباره همه چیز صحبت میکنم، چرا که قصد دارم این مجموعه مرجع خوبی درباره فلسفه سیاسی بشه. از جمله چیزهایی که میخوام بگم تاریخچه هر اصطلاح، این که از کجا اومده، چه تغییراتی از سر گذرونده، مهمترین نظریه پردازاش کیا بودن و اینکه مهمترین کتاب‌ها یا مقالاتی که درباره این اصطلاح باید بخونیم کدوم‌ها هستند. پس با من همراه باشید. شاید برای اکثر شماهایی که این ویدیو رو پلی کردین چرایی دونستن درباره فلسفه سیاسی مطرح نباشه. اما من فرض میکنم که خیلی ها از سر کنجکاوی این ویدیو رو پلی کردن و میخوام بدونن که فلسفه سیاسی چیه و چرا باید وقت گذاشت و درباره مفاهیمی مثل لیبرالیسم یا سوسیالیسم دونست و سوالشون اینه که دونستن درباره اینا قراره چه مشکلی از مشکلاتشون رو حل کنه یا اصلا میتونه مشکلی رو حل کنه یا نه. در جواب باید گفت بله، فلسفه سیاسی واقعا قرار مشکلی رو حل کنه. یعنی یه سری مسائل هستن که فکر آدما رو به خودشون مشغول کردن و این آدما که اکثرا جزء نوابغ بشری بودن سعی کردن برای این مسائل راه حل پیدا کنن. خب هر کس راه حل خودش رو داره و هر نسلی بر پایه راه حل نسل‌های گذشته سعی میکنه راه حل بهتری ارائه بده. مجموعه این راه حل‌ها رو میگن فلسفه سیاسی. البته اینی که من گفتم تعریف خیلی خیلی ساده از فلسفه سیاسیه. حالا این مسائل چی بودن و چرا بزرگترین مغزهای دنیا روی این مسائل وقت گذاشتن؟ با گذر زمان وقتی انسان‌ها یک جانشین و کشاورز شدن، آرام آرام شهرها به وجود اومدن. تا وقتی که ارتباطات بین آدم‌ها ارتباطای درون خانوادگی یا قبیله‌ای بود و همه با هم فامیل بودن و فامیل یه بزرگ داشت که برای همه چیز تصمیم می‌گرفت، مشکل خاصی وجود نداشت. همه میدونستن که باید از بزرگ فامیل یا قبیله اطاعت کنند. حالا این بزرگ میتونست واقعا از همه بزرگتر باشه یا میتونست قوی‌تر باشه. معمولا هر دوی اینها، یعنی بزرگتر و قوی‌تر بودن، در یک نفر جمع میشد. اما مواقعی هم بود که اینطوری نبود و قوی‌تره میشد رئیس قبیله. اما وقتی اجتماع انسان‌ها اونقدر بزرگ شد که در قالب یک خانواده یا یک قبیله نمی‌گنجید، مسئله عوض شد. دیگه همه ساکنان شهر از یک قبیله نبودن. در نتیجه سوال پیش اومد که کی باید شهر رو اداره کنه. البته اینی که میگم سوال پیش اومد واقعا اینطور نبود. یه امر پذیرفته شده بود که اونی که زورش از همه بیشتره شاه یا حاکم میشد و بقیه مردم ازش اطاعت میکردن. اما از یه جایی، یعنی در حدود 400-500 سال قبل از میلاد در یونان، این سوالا مطرح شد و خوشبختانه چون مکتوب شدن به ما هم رسیدن و فهمیدیم دست کم از اون موقع ذهن بشر درگیر شکل حکومت و اینکه چه کسی باید حاکم باشه بود. ممکنه قبلترش هم بوده باشه اما ما نمیدونیم. اما چرا این سوال برای انسان پیش اومد؟ مگه مهمه که چه کسی حاکم باشه؟ من برای اینکه این مسئله روشن‌تر بشه نظرتون رو به یک نقاشی جلب می‌کنم که در قرن 14 روی 3 دیوار یک اتاق 9 نفره در شهر سینای ایتالیا کشیده شده. این نقاشی که به تمثیل حکومت خوب و بد معروف شده، سعی کرده حکومت خوب رو در کنار حکومت بد نشون بده. در این نقاشی حاکم خوب این صفات رو داره: شجاعت، عدالت، سخاوت، صلح، مالاندیشی و اعتدال، و شهر در امن و امان و ثروتمنده و مردم مشغول به کار و شادن. در خارج شهر هم کشاورزی در جریان و راه‌ها امن و امان. از طرف دیگه حاکم بد رو داریم که صفاتی مثل طمع، ظلم و تکبر داره و شهر تحت حکومت نظامیه و زمین‌های اطراف شهر بایرند و جاده‌ها پرند از دزد و راهزن. نقاش خواسته نشون بده که حکومت خوب یا حاکم خوب با خودش کار و تجارت و شادی و آزادی میاره، ولی حکومت بد با خودش زورگویی و فقر و مرگ. پس حکومت خوب و بد نه تنها در جامعه بلکه در زندگی خصوصی تک تک افراد هم تأثیر گذارن و ما نمیتونیم
بگیم نوع حکومت هیچ ربطی به ما نداره، نمیتونیم خودمون رو از سیاست کنار بکشیم و به زندگی خصوصی پناه ببریم و خیال کنیم که نوع حکومت تأثیری روی زندگی شخصی ما نداره. پس مهمه که بدونیم چه کسی باید حاکم باشه و حاکم باید چه خصوصیاتی داشته باشه. تاریخ نشون داده که معمولاً حاکمان بدن. همین ضرب المثل ما که بد نرفته جاش خوب بیاد گواهیه بر این ادعا. پس معدود حاکمان خوبی که در تاریخ ظهور کردن و مردم از دستشون آسایش داشتن بیشتر استثناء بودن تا قاعده. پس مسئله اصلی فلسفه سیاسی اینه که چه کسی باید حکومت کنه و شکل حکومت باید چی باشه. درسته که در حکومت‌های امروزی کمتر شاهدیم که همه چیز وابسته به رأی و نظر یک نفر باشه، اما میشه جای یک نفر یک گروه یا حزب هم گذاشت. پس سوال این میشه که چه گروه یا حزبی باید حاکم باشه و چطوری حکومت کنن که بیشترین خیر رو برای مردم و جامعه داشته باشن. جلوتر که بریم متوجه میشیم که این سوال اساساً غلطه و راه به جایی نمیبره، ولی ما فعلا قصد نداریم 2000 سال تفکر بشر رو یه شبه طی کنیم. باید قدم به قدم جلو بیایم تا مفاهیم رو خوب درک کنیم. به جز این مسئله یه دریافت دیگه هم از این نقاشی وجود داره و اون اینه که شکل حکومت ازلی ابدی نیست، یعنی میشه عوضش کرد و ما حق انتخاب داریم. ما با مطالعه فلسفه سیاسی و تاریخ و البته کمی تخیل میتونیم بفهمیم که این شکل حکومت آیا میتونه به بهروزی مردم منجر بشه یا نه. یا به عبارت دیگه با مطالعه فلسفه سیاسی میتونیم ویژگی‌های حکومت خوب از حکومت بد رو تشخیص بدیم. ویژگی‌هایی که در جوامع پیچیده امروزی خیلی هم سرراست نیستن و یک ویژگی که خوب به نظر میرسه میتونه نتایج فاجعه باری داشته باشه، مثل مبارزه با فقر از طریق اصلاح ژنتیک که در دست هیتلر به کشته شدن میلیون‌ها انسان منجر شد. ما وقتی به این دانش سیاسی برسیم میتونیم تعیین کنیم که چی میخوایم. تا قبل از اون فقط میتونیم بگیم چی نمیخوایم. اما چی نمیخوایم ما رو به جلو هدایت نمیکنه. همینجا ممکن استدلال بشه که ما مردمان عادی چه تأثیری در حکومت داریم. مثلا مردم عراق در زمان صدام میدونستن که حاکمشون بده و کشور رو به تباهی کشونده، اما چطور میتونستن حکومت رو عوض کنن؟ هر تلاشی هم که میکردن با سرکوب شدید و خشن روبرو میشدن. انگار که هیچ کس هیچ اختیاری نداره و باید اون چه هست رو پذیرفت. اما تاریخ نشون داده که اینطور نیست. اعتقاد به جبرگرایی یعنی پذیرفتن همینی که هست و از دست ما کاری بر نمیاد که بعدتر در مارکسیسم هم خودش رو نشون داد، اعتقاد قدیمیه و الان هم وجود داره. ولی تاریخ نشون داده که هیچ حکومتی تا ابد پایدار نمونده و حتی پیشبینی‌های مارکس هم درست از کار در نیامدن. پس انسان‌ها مجبور نیستن همیشه تابع یک شکل خاص از حکومت باشن. حاکمان سعی دارن اینو الغا کنن که بهترین حکومتی رو ساختن که امکان پذیر بوده. پس جایی برای تغییر و اصلاح وجود نداره. در نتیجه باید همینی که هست رو پذیرفت. اما اینطور نیست. انسان همیشه در حال تغییره. پس حکومت‌ها هم باید تغییر کنن. به سمت بهتر شدن یا بدتر شدنش به مردم همون جامعه بستگی داره، ولی مهم همین تغییر کردن است. پس نمیتونیم بگیم همینی که هست و نمیشه تغییرش داد. نکته دیگه هم که به این موضوع مربوطه اینه که شکل حکومتی که مثلا در اسکاندیناوی کار میکنه لزوماً برای مردم چین یا مردم ما کار نمیکنه. پس باید بدونیم انواع حکومت چی هن و کدومش مناسب حال ماست و در این مناسب حال ما بودن یه دنیا حرف نهفته است که در آینده بهش میرسیم. اینا دلایل من بودن برای مطالعه فلسفه سیاسی. اگه شما هم دلایل خودتون رو برای مطالعه فلسفه سیاسی دارین در کامنت ها برام بنویسید. در قسمت بعدی میریم سراغ جایی که فلسفه سیاسی برای اولین بار ظهور کرد، یعنی یونان باستان، تا ببینیم فیلسوفان یونانی چه جوابی به این سوالا داشتن و چرا و چطوری سوالاتشون رو مطرح کردن. بسیار ممنونم که تا اینجا همراه من بودید. اگه این ویدیو رو دوست داشتید با لایک و کامنت و معرفی به دوستانتون از کانال حمایت کنید و برای اطلاع از انتشار قسمت‌های بعدی حتما کانال رو سابسکرایب کنید.